بندانگشتی. یکی بود یکی نبود. یه زنی بود که تنها زندگی میکرد. اون از وقتی که خودش یه دختر کوچولو بود دلش میخواست یه دختر داشته باشه. یه روز صبح در حالی که گریه میکرد و گیاها رو آب میداد با خودش فکر میکرد که اگه یه دختر کوچولو داشت میتونست باهاش بازی کنه. یه دفعه یه پری مهربون جلوش سبز شد. فرزندم چی شده؟ چرا گریه میکنی؟ من با تمام وجودم دلم یه دختر کوچولو میخواد. خواهش میکنم میشه بهم بگی از کجا میتونم پیدا کنم؟ من ناامیدم. اوه نگران نباش، خیلی راحت میشه درستش کرد. پری مهربون با قدرت سحرآمیزش یه دونه جلوی چشمش ظاهر کرد. فرزندم ببین، این یه دانه معمولی که توی مزرعه رشد میکنه نیست. این دانه نیاز به عشق و گرمی فراوان داره. اونو توی یه گلدون کوزه‌ای بذار و ببین چه اتفاقی میفته و یادت نره به اندازه کافی جلوی آفتاب بذاریش. خیلی ممنون پری مهربون، شما خیلی سخاوتمندین. اون دونه رو توی گلدون کاشت. گلدون رو جلوی پنجره گذاشت تا آفتاب کافی بهش بتابه. دونه خیلی زود رشد کرد و تبدیل شد به یک گل خیلی بزرگ که خیلی شبیه گل لاله بود. زن هر روز اونو با عشق تغذیه میکرد و بهش آب میداد. یه روز به آرومی نصف گلبرگش رو بوسید و گویا به خاطر سحر گل باز شد و کاملا شکوفا شد. درون گل یه دختر کوچولوی ظریف و برازنده نشسته بود. اون فرزند منه، دختر من. اسمشو میذارم بندانگشتی. اندازش از انگشت شست من بزرگتر نیست. من مادرتم فرزندم و اسم تو بندانگشتی.